درود بر هم میهنان. کسانی که با شور و هیجان از روی اعتقاد یا برای گرفتن پول و مقام به دیدار خامنه‌ای رفتند. از هم میهنان ارجمند دعوت می شود اگر در مورد افراد موجود در این تصویرها نظری دارند برای اطلاع دیگر مردم بفرمایند تا اطلاع رسانی شود. افرادی که در این تصویرها دیده می شوند مربوط به دیدار طرفداران خامنه‌ای با ایشان در محل دفتر رهبری می باشد که به وسیله صدا و سیما پخش شده است. این تصویرها بر اساس فیلم مربوط به دیدار خامنه‌ای با طرفدارانش در محل دفتر رهبری تنظیم شده است و هیچ گونه دخل و تصرفی در این تصویرها انجام نشده است. فیلم مربوطه نیز به وسیله صدا و سیما پخش شده است. اگر کسی نظرش تغییر کرده است و دیگر طرفدار خامنه‌ای نسیت میتونه این موضوع رو اعلام کنه تا در اینجا گفته شود. 28 بهمن 1404 دیدار خامنه‌ای با طرفدارانش پس از کشتار مردم در دیما. برخی از افراد شرکت کننده در جلسه برای نشان دادن وفاداری خود به سید علی خامنه‌ای بسیار تلاش کردند و رفتار ایشان در این جلسه اثبات این موضوع می باشد. هم میهنان ارجمند هدف شناساندن چهره واقعی افراد به مردم ایران و جلوگیری از تغییر ماهیت افراد سودجست. برخی از افراد به جز زورگویی و خودخواهی و منفعت طلبی به هیچ چیز دیگری اعتقاد ندارند، پس به خوبی به این تصاویر نگاه کنید. اگر کسی را میشناسید معرفی بفرمایید. راه ارتباطی ایمیل می باشد. برخی از افراد شرکت کننده در جلسه برای نشان دادن وفاداری خود به سید علی خامنه‌ای بسیار تلاش کردند، از جمله اینکه کف دستشان نوشته‌اند جانم فدای رهبر. فرزند ایران و جان فدای میهن. جاوید نام. جاوید نام. حمید مهدوی. جاوید نام. مونا اسمی. جاوید نام. نیکا شاکرمی. جاوید نام. مجید رضا رهنورد. جاوید نام. پویا بختیاری.